این ویدیو رو با هم ببینیم. Because physiologically men and women are different, sir. There is no debate about it. Equality is not about physics. Oh my God, this is so basic. We have to get into it. Okay, when we talk about equality and opportunity, we talk about cerebral opportunity. We're not saying I want to be able to be 200 pounds like a man and beat the shit out of somebody else. We're not saying that. We're saying you get the ability to get the job, to be the CEO, and nobody questions when you're driven at 50 and have 3 children how you're managing it all. Don't question me. That's what I'm saying. I can be a CEO and a mother. نکاتی که این خانم داره بهش اشاره میکنه خیلی نکات خوبیه. من در 2 تا ویدیوی قبلیم در همین چنل با عنوان زنان نامرئی و چرا همه ما باید فمینیست باشیم قبلا این مفاهیم رو توضیح داده بودم، ولی این ویدیو باعث شد که من یک گریزی بزنم به مطالبی که از این 2 تا کتاب قبلا براتون ویدیو ساختم. ببینید، برابری با تساوی یک معنی نیستن و نمیتونن یک معنی باشن. آدم ها چه در فیزیک، چه در روان، چه در تجربیاتی که در زندگیشون داشتن، چه از لحاظ طبقاتی، چه از لحاظ جغرافیایی، چه از لحاظ تغذیه و خیلی المان‌های دیگه با هم دیگه یکی نیستن. حتی دو قلوهای همسان هم عین هم نیستن. وای به حال بقیه انسان‌ها. تنوع بسیار وسیعی از ژنتیک وجود داره، تنوع بسیار وسیعی از سبک زندگی وجود داره و وقتی ما از برابری حرف میزنیم منظورمون تساوی نیست. همونطور که منطقی نیست به 2 نفر آدم که در یک تایم ثابت یک کار ثابت انجام دادن ولی یکیشون عملکرد بهتری نسبت به اون یکی داره، همونطور که منطقی نیست این 2 نفر یک اندازه دستمزد بگیرن، قابل توجه بعضی‌ها، به همون اندازه منطقی نیست که ما همه توانایی‌ها، همه استعدادها و همه راندمان‌های کاری رو از همه به یک اندازه توقع داشته باشیم. ما نمیتونیم در زمینه ورزش و دو همون مهارت و توانایی و سرعتی رو از یک مرد قوی هیکل سالم توقع داشته باشیم که از یک زن، که از یک معلول، که از کسی که اصلا فقط یه پا داره یا کلاً روی ویلچر میشینه. هر کدوم از این افراد بدن متفاوتی دارن، ساختار متفاوتی دارن، عملکرد متفاوتی دارن و نیازهای متفاوت. تفاوت تبعیض رو توجیه نمی‌کنه. چیزی که توی اون 2 ویدیوهای قبلی گفتم و این خانم خیلی خوب بهش اشاره کرد، دقیقاً مسئله همینه. وقتی که ما داریم در مورد برابری حرف میزنیم، چه در زمینه حقوق معلولین و چه در زمینه حقوق زنان و LGBT ها، منظورمون اینه که اون موانع و اون تبعیض‌ها که دسترسی افراد رو محدود میکنه رو از سر راه بردار. یعنی برابری دسترسی، برابری فرصت‌ها. حالا اینکه خروجی این دسترسی زنان بیشترن، مردان بیشترن، معلولین بیشترن یا حالا شایسته سالاری قراره این وسط قضاوت کنه، من به خروجی کاری ندارم. دسترسی ایجاد بشه، حالا هر کسی هر قدر که میتونه یا پشت کارش رو داره پیشرفت کنه. یکی میکنه، یکی پیشرفت نمیکنه. ما توقع نداریم همه مثل هم باشن. ما توقعمون اینه که اگر کسی میخواد پیشرفت کنه، اگر کسی میخواد مهارتی یاد بگیره، آرزویی داره، کاری رو میخواد انجام بده، به صرف معلول بودنش یا به صرف زن بودنش یا به صرف گرایش جنسی که داره اون دسترسیش مخدوش نشه. بزنیم براتون یه مثال بزنم. Let's talk about the dream gap. What's that? It's the gap that comes between girls and their full potential. You see, starting at age 5, girls stop believing they can be presidents, scientists, astronauts, big thinkers, engineers, CEOs, and the list goes on. Why? Because what else are we going to believe when by age 7 we're more likely to think that boys are smarter than us? That's ridiculous. When we are 3 times less likely To be given a science-related toy. That's sad. And when our parents are twice as likely to Google, is my son gifted? Then is my daughter gifted? That's not cool. We need to see brilliant women being brilliant and see how they got to where they are. To imagine ourselves doing what they do. But we can't do it alone. Moms, dads, brothers, and bosses. We need all of you to help.
We need to close the dream gap. It's up to all of us. نکات خیلی خوبی توی این ویدیو وجود داشت. Dream gap یا اون شکافی که در رویا و ایده پردازی به وجود میاد. در مورد این مسئله من یه ویدیو ساختم که در آینده این نه چندان دور، احتمالا هفته آینده اون ویدیو رو براتون آپلود میکنم. اون ویدیو داره در مورد این حرف میزنه که یکی از دلایل این که ما در جهان مرد سالارانه‌ای داریم زندگی میکنیم و شکاف جنسیتی وسیعی وجود داره اینه که به لحاظ هستی شناسی و به لحاظ معرفت شناسی زنان الگوهای کمتری رو دیدند و اون کلیشه های جنسیتی در اونها درونی شده. اون کلیشه های جنسیتی که توی مسائل تربیتی و دیدن محیط پیرامون در اونها نهادینه شده باعث شده که وقتی که به سن دبستان یا از اون بدتر به سن راهنمای دبیرستان میرسن، زنان زیادی به این نتیجه برسن که خب مثل این که تو 2-3 تا شغل خاص یا اصلا هیچ کدوم مادر بشن و خانه‌دار، هیچ آپشن دیگری برای آینده من وجود نداره. در صورتی که پسرها در همون سن دارن به این فکر میکنن که خب من میخوام در آینده چیکار بشم، گروه موسیقی خودم رو بزنم، دور دنیا سفر کنم، فضانورد بشم، این شغل رو داشته باشم. این رویاها رو دختر بچه ها هم یه زمانی داشتن، ولی وقتی که میرن جلو و میبینن که زنی توی اون حوزه ها وجود نداره و اون کلیشه ها داره به خوردشون میره، دخترها توی این بازه زمانی خیلی هاشون اعتماد به نفس خودشون رو از دست میدن، عزت نفسشون ضعیف میشه و این آسیبزاست. حالا بیایم برگردم به محتوای ویدئوی زنان نامرئی. یه سری موانعی وجود داشته که توی یه سری جاها، توی یه سری شغل‌ها، توی یه سری فضاها زنان کمتر حضور دارن. یکی از دم دسته ترین این دلایل موانع قانونیه، ولی همیشه فقط موانع قانونی نیست. یه چیزایی که اصلا فکرشو نمی‌کنین و خیلی ساده و پیش پا افتاده هستن، مثل همون بحث مرخصی بارداری و پریود، مثل داشتن محل نگهداری کودکان، یه چیز مهد کودکتور در ادارات و برخی از کارخونه ها برای زنان شاغل. یه سری دلایل اینطوری باعث میشه که حتی زنانی که سوادش رو دارن، تواناییش رو دارن، مهارتش رو دارن، نتونن برن توی شغلی که میخوان فعالیت کنن، چون یه موانع غیر مستقیمی باعث میشه که نتونن وارد اون فضاها بشن. یا حتی همه اینها رو هم دارن ولی توی اون فضای کاری قوانین واضح و مشخصی برای پیگرد آزار جنسی در فضای کاری یا سوء استفاده از مناصب قدرت وجود نداره. طرف میره کار مورد علاقه‌اش رو هم پیدا میکنه، ولی چون هیچ حمایتی ازش وجود نداره مجبور میشه که از اون کار استعفا بده و قید رویاهاشو بزنه و خونه نشین بشه. حالا این مثالایی که زدم فقط برای زنان بود. این مسئله برای معلولین هم وجود داره. شما یک فرد توانخواهی رو در نظر بگیرید که استعدادها و توانایی‌های خیلی زیادی داشته باشه، ولی در شهر تهران زندگی میکنه، یکی از مزخرف‌ترین شهرهای ایران که محض رضای خدا پیاده روش حتی برای یک انسان غیر توانخواه غیر معلول هم قابل استفاده نیست، چه برسه برای این قشر. مسیر عبور و مرور نابینایان خیلی خوبی داریم، مسیر خیلی مناسبی برای استفاده ویلچر داریم، از چهارراهامون گرفته تا جاهای مختلف مناسب سازی شده برای ناشنوایانمون. خیلی شهر همه در برگیرنده‌ای داریم. خب این فرد کم هم نیستن، یعنی میتونین از دوستانی که تهران هستن بپرسین که چقدر افرادی هستن که تهران زندگی میکنن یا تو شهرستانهای دیگه زندگی میکنن و نمیتونن توی مناسبت‌ها، توی برنامه‌ها، کلاس‌ها و موقعیت‌های شغلی خارج از خونه‌شون شرکت کنن، چون با اون درآمد، با اون پولی که داشتن مجبور شدن یه خونه یا بخرن که حتی آسانسور هم نداره. خیلی وقتا حتی مستاجرن، اون خونه رو نخریدن. وقتی طرف حتی نمیتونه پاشو از خونه بذاره بیرون، چجوری خودشو برسونه به اون محل کار یا تحصیل؟ مغز توانمندی داره، استعدادهای خیلی زیادی داره، ولی جز کارهای آنلاین از چنین فردی چه کار دیگه برمیاد وقتی که تو 4 دیواری خونه زندانی شده؟ Hey bartender, you assume that I cannot drink a margarita, so you don't serve me a margarita? So I don't drink a margarita. Your assumption becomes reality. And parents, you assume that I cannot live on my own, so you don't encourage me to live on my own. So I don't live on my own. Coach, you assume that I cannot hit harder, so you don't train me to hit harder. So I don't hit harder.
and teacher, you assume that I cannot learn Shakespeare. So, you don't teach me Shakespeare. Old MacDonald had a farm. So I don't learn Shakespeare. E-I-E-I-O. But hey, if all your assumptions become reality, then assume that I can drink a margarita. You serve me a margarita, so I drink a margarita. Assume that I can live on my own. So I live on my own. Assume that I can hit harder. So I hit harder. Assume that I can learn Shakespeare. So, what fools these mortals be! I learned fucking Shakespeare. You assume I can swear, right? Assume that I can do that job. That I can go to parties. That I can have sex. That I can be on stage. Assume that I can. So maybe I will. حرف من توی اون ویدئوی زنان نامرئی هم گفتم، حرف من به هیچ وجه این نیست که شایسته سالاری رو بذاریم کنار. حرف من اینه که موانع دسترسی برداشته بشه. حالا اینکه زنان بیشتر و توانمندتر، معلولین بیشتر و توانمندتر وارد شغل و جامعه بشن و مناصب رو پر بکنن یا دلشون نخواد که این کارو بکنن، اون دیگه یه نتیجه دیگه است. اون یک بحث دیگری است. وقتی که در مورد برابری حرف میزنیم، در مورد این مسئله حرف میزنیم: رفع تبعیض، رفع محدودیت ها. قرار نیست که همه ما نیاز یکسان، خروجی یکسان، راندمان یکسان داشته باشیم. قرار بر اینه که هممون از حق دسترسی برخوردار باشیم، هممون از کرامت و شأن انسانی برخوردار باشیم. حتما در این زمینه کتاب زنان نامرئی و کتاب خانم آدیشی، حتما این دوتا کتاب رو بخونیم. ویدیوهاشم که قبلا توی چنلم معرفی کردم. مرسی که تا اینجای کار با من همراه بودید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. با لایک، کامنت، سابسکرایب از چنلم حمایت کنین. من یک پلیلیست مخصوص به مطالعات زنان و جنسیت دارم که این بالا کاردش رو میذارم. خیلی خوشحال میشم که ویدیوهای این پلیلیست رو هم تماشا کنین. ببخشید که من شاید یه جاهایی دارم اشتباه نگاه میکنم. من عینکمو برداشتم که این رفلکس نور رینگ لایت تو صورتم نخوره و برای همین من یه مقدار نمیتونم تصویر خودم رو توی دوربین ببینم. ممنون که تا اینجای کار با من همراه بودید. روز خوبی داشته باشید.